سکشن و میگیم که سکشن و کلاس قبلش یه کنترل ایکس میزنید و اگر میگه ایف اگر دالر ارورز خدایا مغزم همکاری کنم ایف میگم اگر اروری وجود داشته باشه. خب حالا میگم سکشن کلاس سکشن ببخشید کلاس آفست 3 یه امتیه 5 یه ام بیه 5 هم بهش میدیم که با پایین فاصله داشته باشه و یه بی جی دنجر رو هم براش قرار میدیم و برمیگردم میگم که فور ایچ مقدار errors all و از دالر آیتم و and for each و h for کلاس تکست سنتر و تکستش رایت رو برای ما قرار بده و در نتیجه دالر آیتم چون. خب این رو هم نوشتیم. میام اینجا یه رفرش میکنم برمیگردیم میگم دیفاین وریبل ارورز یه ری شکم گذاشتم ارورز اینجا اوکی سابمیت رو میزنم بعد ارور رو بیاد نشون بده دونه دونه اوکی. خب ای بابا چرا تایتل نخونده ریکوست خوب تایتل ریکوایر همش مثل همین شاید اینجوری نوشته. خب تایتل باید برش ببخشید من یه مقدار میگم شبه از صبح پشت کامپیوتر مغزم الان درسته میزنم و الان بزنید درست کار میکنم. یه آتر فیلد ریکوایر آتر تایتل هیچ سوتی های قشنگی دادیم اب نداره حواسمون نبود. خب الان همه چی اوکیه. میتونی خوشگل‌ترش هم بکن بذار بذار خوشگل‌تر هم بکن بذار حساس میشه پی مثلا خوبه یه ذره فاصله بده به اینا نچسبانه و خوبه. میتونی برده رادیوس و فلان بیسا اینا بده بیکار نداره میشه خوشگل‌ترش هم کرد. خب داره ارورمون کار میکنه. بریم تو اینجا من که کاری با اینا ندارم که داره ولیدیت رو انجام میده. حالا میام اینجا برمیگردم میگم که setting new setting تمام داره setting یه تایتل داره تایتل خدای من درست بنویسم بعد داره request تایتل و داره setting مقدار alter مقدار داره request مقدار alter و داره setting مقدار keywords و مقدار در واقع داره request keywords و داره setting در نهایت description داره request مقدار description و در نهایت داره در واقع setting مقدار save و return redirect اینا رو بلدین route مقدار create تمام این بحث. خب میام اینجا برمیگردم میگم اسم وبسایت هم هستش آموزش شرکت مثلا برنامه‌نویسی لایتک شریف تورج پور کیوردز برنامه‌نویسی حالا مثلا بنویس جاوا سی پلاس پلاس ببخشید جاوا سی پلاس پلاس سی شارپ پایتون دیگه وب فرانت همین. حالا چه میدونم مثلا شرکت عملیات شرکت طراحی و طراحی
رو میزنم و create route اب نداره الان درستش کنیم. یه الان فکر کنم سابمیت شد. اوکی. این مشکل تو این روت هست. روت اسمش setting create قبول کنیم انشاءالله از بنده این صوتی ها. خب برگشت مثال سریجش امیدوارم فقط دوبار شد. خب نداره حالا اطلاعات دیگه قرار گرفت. خب من این پایین میتونم در واقع یه سری منو میتونم بالا قرار بدم، مثلا نمایش جزئیات. بریم تو فیلم بعد نمایش جزئیات دیلیت و آپدیت نمیخواد، دیلیت براش بزنم.